عصر ميانو به احتمال زياد نامفهوم ترين وشغف تانجيز ترين دوره تاريخ بشر است قرن هاست که برچسب عصر تاریک برآن زدہ شدہ است ہزار سالی از جہل کا بین شقوہ روم و روشنائی رنسانس قرار گرفتہ است اما واقعیت بسیار پیچیدہ تر و پرجم و جوشتر است قرون وسطی تونلی از تاریکی نبود بلکہ آزمائشگاہی بود کا اروپای مدرن در آن شکل گرفت ہم و چیز و فروپاشی یک گول آغاز شد در حدود سال 476 پس از میلاد امپراتوری روم غربی کہ بہ دلیل فساد داخلی بحران اقتصادی و فشار بیامان قبائل جرمن تضعیف شدہ بود از بین رفت آنچہ پیش از عین دنیای متحد با قانون روم و زبان لاتین بود به موزایکی از پادشاهی های بربر ویزیگوتها فرانکها ساکسونها و وندالوها تقسیم شد لایق کنید مشترک شوید و به اشتراک بگذارید بیایید شروع کنیم در این خلق قدرت تنها نهادی که توانست پابرجا بماند کلیسای مسیحی بود در حالی که شهرهای رومی خالی میشدند و زیر ساختهای مانند قناتها و جادهها بهی فراموشی سپرده میشدند سوماهوها به جزیرهای دانش تبدیل شدند راهبان خاموش در کتابخانه‌های خود متون باستانی را با دست کپی میکردند و فلسفه و علم را برای نسلهای آینده حفظ میکردند در این محیط پر از عدم قطعیت بود که شخصیت شارلمانی پادشاه فرانکها ظهور کرد در کریسمس سال 800 او به عنوان امپراتور یک امپراتوری مقدس روم جدید تاج گذاری کرد شارلمانی تلاش کرد تا شقوه روم را با ترویج یادگیری و اتحاد مذهبی احیا کند اما پس از مرگش امپراتوری دوباره فروپاشید و راه را برای نمادین ترین ساختار اجتماعی قرون وسطی باز کرد فیودالیسم یک انتخاب نبود بلکه پاسخی نامیدانه به خشونت بود اروپا از همه جهات مورد حمله قرار میگرفت وایکینگها با کشتیهای اجدهای خود از شمال فرود می آمدند مجاروها از شرق و ساراسنها از جنوب حمله میکردند بدون یک ارتش مرکزی برای محافظت از آنها دهقانان به دنبال پناهندگی در نزد اربابان محلی بودند مردان جنگجویی که میتوانستند استحکاماتی بسازند به این ترتیب پیمان فیودالی بسته شد منکار و آزادی خود را به تومیدهم و تو در عوض به من حفاظت و تکهای زمین برای خوردن میدهی جامعه به سه طبقه سخت تقسیم شد کسانی که دعا میکنند روحانیت کسانی که میجنگند نجبه و کسانی که کار میکنند دهقانان در مرکز این سیستم قلاهو قرار داشت اولین قلاهوها به دور از قصرهای رمانتیکی که در فیلمها میبینیم سازهای چوبی و خاکی کاربردی بودند که تپه و حیات نامیده میشدند و برای نظارت بر قلمرو و پناهگاه در برابر حملات سریع تراحی شده بودند با گذشت زمان آنها به دجهای سنگی با دیوارهای نفوذ ناپذیر خندقها و برجهای تبدیل شدند که امروزه بر چشمانداز اروپا تسلط دارند قلاهو نماد قدرت ارباب و فیودال بود اما همچنین مرکز اداری و اقتصادی منطقه زندگی در داخل دیوارهای آن سخت سرد و فاقد حریم خصوصی بود اما تنها امنیت را در دنیای نشان میداد که خطر در پشت هر جنگلی کمین کرده بود دین همه چیز را فرا گرفته بود برای انسان قرون وسطی دنیای زمینی فقط مقدمهای کوتاه و دردناک برای ابدیت بود ترس از جهنم و امید به بهشت هر عملی را دیکھتے میکرد از قوانین پادشاهان تا رجیم غذایی صرفها کلیساهای جامع شروع به بلند شدن به سوی آسمان کردند ابتدا به سبک رومی عظیم و تاریک و سپس به سبک گوتیک باشکوه با شیشه های رنگارنگ و پشت بندهایی که دیوارهای نازکتر و پرانورتری را امکان پذیر میں ساخت این کلیساهای جامع فقط معابد نبودند آنها انجیل های سنگی بودند که برای آموزش اصرار ایمان به جمعیتی بیسواد از طریق مجسمه سازی و رنگ تراحی شده بودند با این حال قرون وسطی ایستا نبود با پایان یافتن تهاجمات و گرمتر شدن آب و هوا کشاورزی به حبود یافت گاواهون چرخدار و تناوب زراعی اختراع شد که امکان تولید غذای بیشتر و در نتیجه افزایش جمعیت را فراهم کرد شهرها که به چیزی بیش از روستاهای ارواح تبدیل شده بودند شروع به احیا کردند طبقه اجتماعی جدیدی به نام برجوازی ظهور کرد که متشکل از صنعتگران و بازرگانانی بود که در حرم فیودالی جای نمیگرفتند این رنسانس شهری اولین دانشگاه ها مانند بلونیا پاریس و آکسفورد را به همراه داشت جایی که تفکر انتقادی به آرامی زیر سایه الهیات شروع به بیداری کرد اما درست زمانی که اروپا در حال تثبیت به نظر میرسید فریاد جنگی از شرق دور رسید و سرنوشت مسیحیت را برای همیشه تغییر داد سال 1095 نقطه بی بازگشتی برای ذهنیت اروپا بود در شورای کلرمون
پاپ اوربان دوم سخنرانیائے ایراد کرد کے قلب مسیحیت را بہ آتش کشید با فریاد دیوس ولٹ خداوند مخواہد اور شوالی ہائے اروپا را ترغیب کرد کے اس جنگ با یک دیگر دست بردارند و بہ سمت شام حرکت کنندتا اور شلیم را از کنترل ترکان سلجوقی خارج سازند بدین ترتیب جنگ ہائے صلیبی متولد شدند مجموعہ ہائے از لشکر کشی ہائے نظامی و مذہبی کہ بہ مدت دو قرن بادشاہان اشراف و دہقانان رابہ سمت سرزمینی بسیج کرد کے اکثر آنہا فقط اس طریق کتاب مقدس میشنختند این فقط یک درگیری نظامی نبود این بزرگ ترین برخورد فرہنگی و مذہبی قرون وسطی بود رویدادی کا اروپائی منزویرہ دوبارہ با ثروتہا و دانش خاور نزدیک پیوندتاد اولین جنگ صلیبی موفقیتی دور از انتظار بود علی رقم تمام پیش بینی ہائے لجستی کی ارتشی از شوالی ہائے فیودال موفق بہ فتح اور شلیم در سال ہزار و نود و نہ شدند و بہ اصطلاح دولت ہائے لاتین شرق را تأسیس کردند در این زمین و جنگ مقدس و نیاز بہ محافظت از زائران بود کے فرقہ ہائے نظامی ظہور کردند کا مشہور ترین و مرموز ترین آنہا فرقہ تمپلار بود شوالی ہائے معبد پارادوکس ہائے زندہ ہائے بودند راہبان جنگ جوی کے عفت و فقر را سوگند میں خوردند اما بہ مرگبار ترین نیروی نظامی در جہان شناختو شدہ و در نہایت بہ قدرت مند ترین بانکداران اروپا تبدیل شدند شوالی ہائے معبد با لباس ہائے سفید و صلیب ہائے سرخ خود نماد ہداکثر آرمان شوالیہ قرون وسطی بودند اگرچہ قدرت عظیم آنہا بودن حسادت پادشاہان و پایان غمانگیز آنہا رادر آتش برانگیخت اما شرق بیابانی از بربرہا نبود صلیبیون با تمدن اسلامی روبرو شدند کے در آن زمان از نظر علم پزشکی بہداشت و معماری بسیار پیشرفتہ تر از اروپا بود در حالی کا در اروپا در مورد متون مقدس بحث میشد در شہرہائی مانند بغداد یا دمشق آثار ارسطو ترجمہ میشد و جبر کامل میشد جنگ ہائی صلیبی اجازہ دادند محصولاتی مانند ابریشم شکر ادویہ و کاغذ بہ سمت غرب جریان یابند و سلیقہ و اقتصاد اروپا را برائی ہمیشہ متحول کنند شخصیت ہائی مانند صلاح الدین سلطانی کے اور شلیم را باز پس گرفت حتی بہ دلیل جوان مردی و عدالت احترام دشمنان مسیحی خود را نیز بہ دست آوردند و تزاد خیر کنند ہائے با وحشیگری کا گاہی ارتش ہائے اروپائی نشان میں دادند ایجاد کردند زندگی یک شوالیہ در جنگ ہائے صلیبی جہنمی از گرما تشنگی و فولاد بود زرہائی سنگین حلقہ ہائے کہا برائے آب و ہوائی سرد اروپا تراہی شدہ بودند زیر آفتاب سوری بہ کورہائی تبدیل مشتند باوجود این عرفان جوان مردی بہ اوج خود رسید آرمان عشق درباری و قد شرف شکل گرفت کا شوالیہ را موظف مکرد از ضعیفان محافظت کند بہ ارباب خود وفادار باشد وز ایمان دفاع کند با این حال در پشت این نمائی شرف جنگ ہائے صلیبی نیز توسط منافع دنیوی ہدایت مشدند فرزندان دوم خانوادہ ہائے نجیب بہ دنبال زمین ہائی بودند کا نمیتوانستند در اروپا بہ ارث ببرند و شہرہائے تجاری مانند ونیز و جنوا بہ دنبال کنترل مسیر ہائے دریائی مدیترانو بودند ابا گدشت زمان شور و شوق برائے جنگ ہائے صلیبی از بین رفت جنگ صلیبی چہارم کہ با غارت شرماور شہر مسیحی قسطنطنی توسط خود صلیبیون بہی پایان رسید نشان داد کہ آرمان اسلیبا تما سیاسی فاسد شدہ است در سال 1200 و نود و یک سقوط کا پایان حضور دائمی مسیحیان در سرزمین مقدس را رقم زد اما اگرچہ پادشاہی ہائے لاتین ناپدید شدند اروپا دیگر بے حالت قبل بازنگشت تماس با شرقی کنجکاوی فکری را بیدار کردہ بود کا نمیتوانست خاموش شود اربابان فیودال با مردان کمتر اما با ایدہ ہائے جدید در مورد دارہ استحکامات و تجارت بازگشتن این دورہو ہمچنین دورہو اسرار بزرگ پنہان بود در حالی کا ارتشہ در جبہو میں جنگیدند افسانو ہائی در مورد یادگار ہائے مقدس در اروپا شروع بھی تکثیر کردند جام مقدس نیزہ لانگینوس یا قطعاتی الصلیب راستین جستجوی این اشیاء تنہا یک مسئلہ ایمان نبود بلکہ یک مسئلہ اعتبار سیاسی و مانوی بود ادھر آئین حال ظہور فرقو ہائے نظامی و آئین ہائے مخفی آنہا نظریہ ہائے توطئ ہائے را تغذیح کرد کہتا بہ امروز بہ ما رسیدھاند قرون وسطی مرکزی عصر گسترش و ایمان کورکوران ہو بود اما ہمچنین آرامش قبل از ویرانگر ترین طوفانی بود کہ بشریت تا بہ حال با آن روب روشد ہو بود جنگ ہائے صلیبی زخمی عمیق در روابط بین مسیحیت و اسلام بہ جائی گزاشت اما ہمچنین بزرہائی مدرنیت ہو را کاشت فیودالیسم شروع بھی ترک خوردن کرد زیرا بسیاری از اشراف در شرق کشتہ شدند یا با تأمین مالی لشکر کشی ہائے خود ورشکست شدند کبھی پادشاہان اجازہ داد قدرت خود را متمرکز کنند اروپا از مجموعہ از فیودال ہائے منزوی بھی قار ہائے
إز ملتها تبديل ميشدكه به أفق نجاه ميكردند با إن حال قبل إز إنكه إن دنياي جديد بتواند متولد شود جمعية أوروبا بايد إز يك تاريخي واقعي جان سالم به در ميبردند تاريخي كنه إز جنگ بلکه إز عمق طبيعت ميامد در حالی که جنگهای صلیبی به پایان میرسید اروپا در خاک خود دستخوش تحولی رادیکال بود احیای زندگی شهری شهرها که قرنها چیزی بیش از سکونتگاه های کوچک در اطراف یک کلیسای جامع یا یک قلعه نبودند شروع به سرریز شدن از دیوارهای خود کردند این پدیده توسط یک انقلاب کشاورزی کا مازاد تولید کرد و رونق تجارت از راه دور هدایت شد شعار آن دوران این بود سٹٹ لفٹ مچٹ فرائی ہوائی شہر شمارا آزاد میکنڈ زیرا قانون حکم مکرد کا اگر یک صرف فراری بتواند یک سال و یک روز در یک شہر بدون دستگیری زندگی کند بہ طور قانونی اجتہادات فیودالی خود آزاد میشد شہر قرون وسطی بہ آزمائش گاہی از آزادی و فرصت تبدیل شد اما ہمچنین بہ ہزارتوی از ہرج و مرج کثیفی و رازہا در عین شہرہا اصناف متولد شدند سازمانہائی از صنعتگران و بازرگانان کا ہر جنبہائی از تولید اقتصادی را کنترل میں کردند درشما نمیتوان ستید کفاش بافندہ ہو یا نانوا باشید مگر این کا بخشی از صنف مربوطہ ہو باشید ان نہادہا بسیار سخت گیرانہ بودند آنہا قیمتہا کیفیت محصولات و دستم زدہا را تعیین میں کردند اما ہمچنین بہ عنوان یک شبقہ امنیت اجتماعی برائے آزائے خود عمل میں کردند در داخل اصناف یک سلسلہ مراتب سخت گیرانہ وجود داشت شاگرد کہ بدون دستمزد در خانہ استاد زندگی وقار میں کرد پیشکار کہ قبلاً بر حرفہ مسلط بود و دستمزد دریافت میں کرد و استاد کسی کا موفق بھی انجام یک شاہکار برائی نشان دادن مہارت خود شدہ بود و اکنون میتوانست کارگاہ خود را باز کند زندگی در شہر حملہائے مداوم بھی حواس بود خیابانہ باریک تاریک و بہ ندرت سنگفرش بودند بہداشت مفہومی وجود نداشت زبالہوها مستقیما با فریاد آگواوا آب میرود از پنجرہوها به بیرون ریختہ میشدند و خوکہا و مرگہا آزادانہ درمیان آبران پرسہ میزدند با این حال درمیان این بینظمی اولین دانشگاہوها ظہور کردند دو پاریس بلونیا و سالامانکا آہنربہائی برائے باہشترین جوانان اروپا شدند در آنجا ٹریویم دستور زبان بلاغت و منطق و کوادریویم حساب ہندسہ نجوم و موسیقی تحت نظارت دقیق اسکولاسٹیک روش فکری کے سعیدر آشتی دادن ایمان مسیحی با منطق ارسطو داشت مطالعہ میشد اما این شکوفائی شہری بہائی پنہانی داشت رشد مسیرہائی تجاری کہ اروپا رابہ سرزمین ہائی دور آسیا متصل میکرد دری چھائی رابہ روی یک مسافر نام رئی و مرکبار باز کرد در سال 1340 کشتی ہائی جنوائی کے اس دریائے سیاہ میں آمدند در بندر مسینہ در سیسیل پہلو گرفتند ملوانان داخل کشتی مردہ یا در حال مرگ بدند و پوشیدہ اس برآمدگی ہائی سیاہ عجیبی در زیر بغل و کشالہ ران بودند کے خون و چرک از آنہا تراوش میں کرد تعاون سیاہ از راہ رسیدہ بود این بیماری کے توسط کو کھائے موشائی سیاہ منتقل میشد باسراتی وحشتناک در قارہائی کا نہ دفاع بیولوجی کی داشت و نہ دانش پزش کی برائے مہاران گسترش یافت تعاون دردناک ترین رویدات قرون وسطی بود در کمتر از 5 سال تقریباً یکسوم جمعیت اروپا تقریباً 25 میلیون نفر را از بین برد وحشت ہمو طبقات اجتماعی را فرا گرفت ثروت مندان بہ ولاہائی خود در ہوما شہر فرار میں کردند ہمانطور کا بوکاچیو در دکامرون روایت میں کند در حالی کا فقرہ در خیابانہ میں مردند پزشکی آن زمان مبتنی بر نظری اخلاط و ستارہ شناسی بے فائدہ بود پزشکان کہ با ماسک ہائی نوک پرندہ معروف خود پر از گیاہان ماتر محافظت میشدند کار زیادی نمیتوانستند انجام دہند جز خون ریزی بیماران یا توصیہ بہ دعا بسیاری معتقد بودند کے پایان جہان فرا رسیدہ و تعاون مجازات الہی است کہ منجر بہی جنبش ہائی افراطی مانند پر چمداران شد کہ در شہرہا بہی صورت عمومی خود را شلاق میزدند تا از خدا طلب بخشش کنند با این حال پس از وحشت اولی تعاون سیاہ یک انقلاب اجتماعی غیر منتظرہ ایجاد کرد با کاہش شدید جمعیت نیروی کار کمیاب و با ارزش شد تا دہقانانی کے زندہ ماندند شروع بہ مطالبہ دستمزدہائی بہتر و لوگو بارہائی فیودالی کردند بسیاری از اربابان مجبور بہ مذاکرہ ہو شدند کہ بہ طور قطعی پایا ہائی فیودالیسم را تضعیف کرد مرگ جمعی ہمچنین نیاز بہ ارزیابی مجدد ہنر و فلسفہ را ایجاد کرد رقص مرگ متولد شد یاداوری این نکتہ کہدر برابر قبر پادشاہ و دہقان برابر ہستند
قرون وسطی وارد مرحلہ نہائی خود میشد دورانی از بحران امہ همچنین خلاقیت نامیدانهای که بهی دنبال پاسخهای جدید بود شهرها بهی آرامی بهبود یافتند امہ دیگر مانند قبل نبودند برجوازی کہ به دلیل کمبود رقابت و افزایش ارزش کار ثروتمند شده بود شروع بهی کسب نفوذ سیاسی کرد که قبلا فقط متعلق بهی اشراف بود اولین اقدامات بهداشت عمومی مانند قرنطینه و مدیریت زباله شروع بهی اجرا کردند اروپا زخمی بود اما این زخم قاره را مجبور بهی مدرن شدن کرد در حالی که ایمان همچنان مرکز زندگی بود انسان شروع بهی نگاه کنجکاوانهتری بهی زمین کرد تا آسمان پایز قرون وسطی در شرف آغاز بود و با آن آخرین تحول بزرگ قبل از اینکه دیوارهای قلعه توسط باروت و کاغذ تخریب شوند لایق کنید مشترک شوید و به اشتراک بگذارید تا دفعه بعد در تصور عمومی قرون وسطی مترادف با ایمان تزلزل ناپذیر است اما زیر سطح کلیساهای جامع و دگم رسمی دنیایی از سایه‌ها خرافات و جستجوی نامیدانه برای اصرار طبیعت می تپید همان طور که کلیسا قدرت سیاسی خود را تثبیت میکرد پارانویای آن در برابر هر گونه انحراف از تفکر رسمی نیز افزایش میافت در قرن 13 هم دستگاه تفتیش عقاید یک دادگاه کلیسایی که برای یافتن و ریشیکن کردن بدعت طراحی شده بود نهادین و شد با این حال تفتیش عقاید قرون وسطی دقیقاً ماشین اعدام جمعی نبود که اغلب توسط افسانه های سیاه بادی به تصویر کشیده میشود بیش از هر چیز یک سیستم کنترل ایدئولوژیک و حقوقی بود که به دنبال نجات روح از طریق اعتراف و توبه بود با این وجود صرف آن فضایی از نظارت ایجاد کرد که در آن تفکر متفاوت میتوانست مستقیما شما را به شکنجه یا سوزاندن در آتش بخشاند اما در حالی که تفتیشگران به دنبال بدعتگزاران بودند در زیرزمینها و آزمایشگاه های پنهان شهرها و سوماهوها یکی از اسرارآمیزترین رشته های تاریخ در حال ظهور بود کیمیاگری برای انسان قرون وسطی کیمیاگری یک فانتزی نبود بلکه هو یک پیشہ علم بود که عناصر شیمی متالورجی فلسفه و عرفان را ترکیب میکرد کیمیاگران دو هدف افسانهای را دنبال میکردند تبدیل فلزات پایه مانند سرب بهی طلا و خلق سنگ فلاسفه مادهای که قادر بهی اعطای جاودانگی یا اکثیر جوانی ابدی بود شخصیت هایی مانند آلبرتوس ماگنوس یا حتی فیلسوف راجر بیکن با این ایده ها درگیر شدند کیمیاگری هنر تاریک بهی تمام مانا بود تمرین کنندگان آن به صورت قد می نوشتند و از نمادهای پیچیده مانند شیر سبز یا ققنوس برای پنهان کردن کشفیات خود از چشمان کلیسا استفاده میکردند که اغلب در این آزمایش ها تلاشی ممنوع هو برای تقلید از قدرت آفرینش خدا میدید به موازات کیمیاگری رسمی یک جادوی عامیانه وجود داشت که زندگی همه طبقات اجتماعی را فرا گرفته بود دهقانان فقط به مقدسین دعا نمیکردند آنها همچنین از طلسمها گیاهان جمع آوری شده در زیر ماه کامل و جادوها برای محافظت از محصولات خود یا درمان بیماری ها استفاده میکردند مرز بین دین و خرافات بسیار باریک بود اعتقادی عمیق به جهان نامری وجود داشت شیاطینی که در چهار راهها کمین کرده بودند پریانی که در جنگل های عمیق ساکن بودند و حضور دائمی ماورا طبیعی در زندگی روزمره آین ترس از ناشناخته شکار جادوگران را تغذیه کرد اگرچه این پدیده به اوج خونین خود در اوایل دوران مدرن رسید ریشه های آن عمیقا در خاک قرون وسطی به ویجه پس از انتشار رسالاتی که جادو را با پیمانهای شیطانی مرتبط می کردند فرو رفت کلیسا سعی کرد این شور عرفانی را از طریق پرستش یادگارها هدایت کند داشتن استخوان یک قدیس تکهای از تاجخار یا خردهای از صلیب مسیح به یک شهر یا سوماهو قدرتی عظیم و منبع بی پایان درآمد به لطف زائران میں بخشید به عنوان مثال مسیر سانتیاگو به یکی از شریانهای اصلی اروپا تبدیل شد جایی که رمز و راز و ایمان دست در دست هم میرفتند با این حال این وسواس به امر مقدس نیز راه را برای کلاهبرداری های گسترده و بازار سیاه اشیاء به ظاهر جادویی که در ازای سکه های طلا معجزه وعده میدادند باز کرد انسان قرون وسطی در دوگانگی دائمی زندگی میکرد وحشت از داوری نهایی و شیفتگی به ممنوع در تاریکترین گوشه های دربار سلطنتی جادو نیز جای خود را داشت پادشاهان معمولاً ستاره شناسان خود را داشتند که قبل از رفتن به جنگ یا ترتیب دادن ازدواج باستارگان مشورت میکردند اعتقاد بر این بود که کهان به هم پیوسته است و حرکت سیارات سرنوشت پادشاهی ها را دیکته میکند این ترکیب از علم در حال ظهور و عرفان بود که
इजाज़ो दाद दानशाई बास्तानी का दर गैर एन सूरत पाक मेशदंद जिंदा बमानंद बेह उनवान मिसाल कीमियागरी मादर शीमी मुद्रन بود इस तरीक तलाश हाई शकस्त खोरदा खुद बराई साखत तला कीमियागरान सीधा را कशफ करदंद अलकुल را तकदीर करदंद व इस्तिफादा हुस्को रहा व ज़रूफ शेष हाई आजमाइश गाही را कामिल करदंद रमज व राज कुरून वस्ती दर मामारी नीज आशकार मेशद गुफ्ताहु मेशूद के कलीसा हाई जामा गोती एक बुजुर्ग फ़कत साख्तमान निस्तंद बल्कि किताब हाई संगी ममलू इस नमादगराई बातनी हस्तंद शायाहु शदह इस्त का हिस्तादान साजंद का दर लजहाई मख्फी साजमानदही शदह बोदंद का बहफरामा सोनरी मंजर मेशद दानिश रियाजी व नजूमी रादर निस्बत हाई सहनहा व दर चहरा हाई नावदानहा कदगजारी करदंद हर मुजस्महु मानाई पन्हानी दाश्त का फ़कत अफराद आगा मीतवानस्तंद आन रा बखवानंद बेह इन तरतीब कुरून वसती बेही संदूक चहाय इस असरार तब्दील शद कह दर आन नूर ऐमान साया हाय दराज पर इस दानिश पन्हान में आंदाख्त व ज़मीन हुरा बुराए यक बहरान वजदान आमादहु मेकरद कहबा पायान जवान मर्दी व गर्श यक फनावरी जदीद कह इर्तिबातात इंसानी रा बुराए हमीशो तगीर मेदाद फौरान मेकरद करन चहार धुम व पांजद हम गुरूब कुरून वस्ती रा रकम जद दौर हाय जजाब बराए साख्तार हाय फ़यूदाली कदीमी व तूलत बराए दौलत मुदरन दरगिरियाई का बेहतरीन नमाद एन इंतकालिस्त जंग सद साला बूद नबरदी अजीम बीन सल्तनत हाय फ्रांसा व अंग्लीस का दर वाक़ सद व शानजदा साल बेही तूल अंजामीद इदर इन सहनो खून वगल आरमान शवाली जरहपूश का तकरीबन 1000 साल बर उरूपा मुसल्लत बोद बेह पायान फन्नी व ताकती की खुद रसीद दर नबरदहाई अफसानहाय मानंद करसी वाजिन कोर्ट शवाली हाय मगरूर फ्रांसवी का तवस्सुत बेहतरीन जरहाय फौलादी मुहाफजत मेशदंद तवस्सुत अबजारी बसयार सादहतर उम्मा कशंदा कत्ल आम शदंद कमान बुलंद अंग्लिसी लॉन्गबो बारानी इस्तीरहा कह कादिर बिही सुराख करदन जरहा इस फासिलो ज़ियाद बोदंद थाबित करद कह शजायत फर्दी व नसब देगर बराए पेरोजी दर जंग काफ़ी नीस्त अमा ज़रबहु मरगबार वाक़ई बिही दीवार हाय कला हुआ व बरतरी इशराफ इस्तीरहा नियामद बल का हुस बारूत आमद बारूत की हुस शर्क आवरदा शदह बोद हनर जंग रा मुतहव्वल करद औलीन तूपहा मारूफ बिही बम्बारान माशीन हाय जमख्त व ख़तरनाकी बोदंद कह अगलब मनफजर मेशदंद व अपरातोर हाय खुदरा मेकशतंद उम्मा कुदरत तखरीब आनहा गैर काबिल इनकार बूद दीवार हाय संगी के साख्त आनहा दहा साल तूल कशीदा बूद व दर बराबर मुहासर हाय सालहा मुकावमत करदा बोदंद उकनून मीतवानस्तंद दर अर्ज चंद रोज तवस्सुत प्रताबा हाय आहनी व संगी बह आवार तब्दील शूंद ऐन तो आदिल कुदरत रा तगीर दाद फ़कत पादशाहान बा खजाना हाय मिली बुजुर्ग खुद मीतवानस्तंद तोपखानों संगीन बसाजंद व नगहदारी कनंद अरबाबान फ़ेउदाल इस्तिक़लाल खुदरा इस दस्त दादंद आनहा दिगर नमीतवानस्तंद ताज व तख्तरा इस अमनियत दजहाई उस्तानी खुद बह चालिश बख्शंद कलहा का कबलन नमाद शकस्तनाब ज़ीरी बूद बेह यादगारी इस गदश्तो तब्दील शद दरमियान इन हर्ज और मर्ज जंगी शख्सियती ज़ुहूर करद का हमा करारदाद हाय आन जमान रा बह चालिश कशीद जानदारक यक दहकान बिस्वाद का इदहा मीकरत सदा हाय इल्ही मेशनूद मुवफ़्फ़क़ शद फ्रांसा शकस्त खुर्दह रा मुत्तहद कंद व यक पादशाह रा ताज गजारी कंद दास्तान और नमून हाय आली इस बरखुर्द इरफान कुरून वसती बा सियासत दौलती अस्त जीन मनंद यक नजीबजादहु नमी जंगीद ओबा शौर व शौक नासियोनालिस्ती में जंगीद का बराए आन जमान जदीद बूद दस्तगिरी महाकिमहु बिही दलील बदात व एदाम और दर आतिश तोसत अंग्लिसिहा और बिही यक शहीद तब्दील करद अम्मा तअसीर और बरगश्त नापजीर बूद जंग देगर निज़ा बीन बस्तगान नजीब नबूद बल्कह मुबारज़हाय बीन मिलता बूद मफहूम वतन शुरू बिही जायगजीनी वफादारी शख्सी बह यक अरबाब फ़ेउदाल करद दर हाली का उर्तशहा तगीर में करदंद जामियाहु नीज़ दस्तखूश यक जहश अमीक बूद बुर्जवाजी शहरहा कहबा तजारत पशम व अदवीह थरोतमंद शदबूद शुरू बिही कर्ज दादन पूल बिही पादशाहान बराए तमीन माली जंग हायशान करद दर अवज़ पादशाहान इम्तियाज़ात व इख्तियाराती राबिही शहरहा आता मेकरदंद कह आनहारा इस कंतरल इशराफ महली मुस्तकिल मेकरद पूल शुरू बिही वज़न बेशतरी निस्बत बिही खूना भी करद दरबार सल्तनती पीछे दहतर व बोरोक्रातिक तर शदंद पादशाहान बिही हकूकदानान व मदीरानी कह दर दानिशगाह तहसील करदह बोदंद नियाज दाश्तंद न फ़कत जंगजोयानी का बलद बोदंद शमशीर राबहकार बेबरंद आमोज़श व इदाराहु मदनी शुरू बिह जायगजीनी आरमान शवालिया सरगर्दान करद कह बही इद्बियात किताब हाय जवान मर्दी के सालहाबाद सरवांतस दर्दिन के शोत बह तमस्खर ग्रफ्त तंजिल याफत पायान इन ब्लूक हमचनीन शाहिद ज़ुहूर सल्तनत हाय मुक्तदर बुजुर्ग बूद दर इस्पानिया इत्तिहाद इजाबल कास्टिया व फिरनांदो आरागोन पायान बाजपस गेरी रिकॉन्क्विस्टा राबा फतह ग्रानादा
در سال 1400 ونود ودو رقم زد سلطنت دیگر اولین درمیان برابر نبودند بلکہ قدرت مرکزی بودند کا بہ دنبال وحدت مذہبی و سیاسی بودند با این حال برائے طولد این دنیای جدید انقلابی لازم بود کہ اس میدان جنگ نہیں آئید بلکہ اس کارگاہ یکسوناتگر بھی آئید در آلمان مردی بہ نام یوہانس گوتنبرگ در حال تکمیل ماشینی بود کا برائے نابودی نظم قرون وسطی بیش اس تمام توپہائے اروپا کار میکرد چاپخان ہو با حروف متحرک انحصار کلیسا بردانش در شرف منفجر شدن بود پایان قرون وسطی یک رویداد ناگہانی نبود بلکہ فروپاشی تدریجی ستونہائی بود کے 1000 سال اروپا را نگہ داشتہ بودند ایمان متحد سسٹم فیودالی و انزوائی جغرافیائی با این حال اگر بخواہیم لحظائی را انتخاب کنیم کا دنیای قدیم بہطور قطعی شکست و شد آن سال 1450 و سہبود در بہار آن سال شہر قسطنطنی روم جدید و آخرین بقایائے امپراتوری روم شرقی در برابر قدرت تو پہائے سلطان عثمانی محمد دوم سقوط کرد این سقوط یک زلزلہ جیوپولیٹیکی بود برائی کرنہا قسطنطنی سپر مسیحیت و پیوند دہندہ مسیرہائے ابرشم و اروپا بود فتح آن نہ تنہا بھی مانے پایان میراث کلاسیک در شرق بود بلکہ مسیرہائے تجاری بہ سمت دویہا و کالاہائے لوکس آسیا را مسدود کرد اروپائی ناگہان خود را پشتمانی غیر قابل عبور یافتند کملتھائے اقیانوس اطلس را مجبور کرد با ترکیبی از نامیدی و جاہ طلبی بہ دریا نگاہ کنند مدیترانو از مرکز جہان بہ یک دریاچہ بستہ تبدیل شد در حالی کا اقیانوس اطلس شروع بہی زمزمو وعدہ ہائی مسیر ہائی جائگزین کرد اما در حالی کے دیوار ہائی بیزانس بر اثر بارود سقوط میں کردند در شہر مائنت سالمان انقلابی بسیار آرامتر و عمیق تر در کارگاہ یک سناتگر در حال شکل گیری بود یوہانس گوتنبرگ چاپخانو با حروف متحرک را تکمیل کرد اختراعی کا انحصار دانشی راکا کلیسا و سوماہا در طول قرون وسطی در دست داشتند شخص قبل از گوتنبرگ کتاب شیعی بسیار لوکس بود کا بادست بر روی پوسٹ کپی میں شد با چاپخانہ ایدھوہا شروع بھی حرکت با سرعت کاغذ کردند اطلاعات دموکراتیزہ شد تفکر انتقادی علم در حال ظہور و انتقادات بھی فساد کلیسائی دیگر نمیتوانستند با سوزان دنہائی تفتیش عقائد خاموش شوند اگر بارود قلعہائے فیزیکی اربابان فیودال را نابود کردہ بود چاپخانو قلعہائے ذہنی دگم را نابود کرد کتابو بھی قویترین سلاح اثر جدید تبدیل شد و به یک شهروند عادی در لندن اجازه داد همان متونی را بخواند که یک محقق در ونیز میں خواند آئین جریان ثابت اطلاعات اومانیسم را تغذیہ کرد جریانی کے دوبارہ انسان انہ فقط خدا را در مرکز ہمہ نگرانی قرار داد در این فضائی تغییرات رادیکال جستجوی مسیرہائے جدید بہ سمت شرق پادشاہان کاتولیک را بر آن داشت تا حزینہ سفر دریانوردی جنوائی را تأمین کنند کہ دیدگاہ او نقشہ سیارہ را برائے ہمیشہ تغییر داد در اکتبر 1492 آنچہ بہ عنوان تلاشی نامیدانہ برائے رسیدن بہ ہند آغاز شد بہ برخورد با قارہائے کامل تبدیل شد کہ اروپا از وجود آن بیخبر بود کشف امریکہ حباب قرون وسطی را کاملا شکست طلا و نقرہائی کا شروع بھی سرازیر شدن از دنیای جدید کردند اقتصاد اروپا را از یک پایہ کشاورزی و فیودالی بہ یک پایہ سرمایہ داری و بازرگانی تبدیل کرد اربابان زمین در برابر اربابان پول وزن خود را از دست دادند رجیم غذائی اروپا با ورود سیبزمینی گوجہ فرنگی و زرت تغییر کرد کہ در نہایت امکان رشت جمعیت بے سابق ہائے را فراہم کرد قرون وسطی با تأکید بر سنت شفاہی و وفاداری شخصی زیر وزن نقشہ ہائے جہانی بانک ہائے بین المللی و ناوگان ہائے اقیانوس پیما از بین مرفت قرون وسطی با میراسی خدا حافظی کرد کہ ہنوز ہویت مارا تعریف میں کند علی رغم افسانو ہائے تاریکی در این قرنہا بود کہ دانشگاہا سسٹم پارلمانی دادگاہ ہائے عدالت و مفہوم عشق درباری متولد شد قلعہ ازدج ہائے وحشیانو جنگی بہی کاخائے تفریخی یا ویرانہ ہائے رمانتی کی تبدیل شدند کے قرنہا بعد تخیل شاعران را تغذیہ کردند کلیسا ہائے جامع گوتیک بہ عنوان شاہدان خاموش اثری باقی میمانند کہ اگرچہ اس داوری نہائی می ترسید اما بہ دنبال لمس آسمان با سنگ بود اروپا با زخم ہائے عمیق زعین ہزارہ بیرون آمد اما با فناوریائے قطبنما سکان چاپخانہ و باروت کہ بہ آن اجازہ میداد در قرنہائے بادی بر جہان تسلط یابد رمز و راز قرون وسطی جائے خود را بہروش علمی داد و ایمان کورکرانو شروع بھی ہمزیستی با تردید سسٹماتیک انسان مدرن کرد بنابراین درمیان دود توپا و صدائی ترک تروک چاپخانہ
دنیای قرون وسطی مہوشد و راہ را برائے اسری ازنورہا وسایہ ہائی ہتی شدید تر باز کرد اجد ہائی روی نقشہا با سواہل واقعی جائگزین شدند و شوالیہ با زرہ براق بہی کتاب ہائی تاریخ بازن شستہ شدتا جائے خود را بے کاوشگر دانشمند و تاجر بدہد لائق کنید مشترک شوید و بے اشتراک بگزارید تا دفعہ بعد